سردار سردار شد آیسته تر رفیق سردار بیاره به این طرف لطفا راه را گشایید خواهش میکنم انتظار شوید آخر خواهش میکنم جناب درحال به حجره جراحی برید زودتر دکتر به سردارم چی شده است؟ خواهش میکنم گویید که به سردار چی شده است؟ جناب شما چیکار کرده ایستاده اید؟ دکتر جان این چی بیماری است؟ روده‌اش کفید است فهما حاضر برای او 1 ثانیه هم مهم است چی؟ اگر اجازت باشد باید به جراحی داره وگرنه بیمار از جایش نمیخیزد با نجیب چی شد؟ اپا خواهدیر نشوید خواهدیر نشوید اپا جان تنها جراحی میکنن جراحی کروده کرودش خدایا خودتون رو به دستگیری روش دادم رو جراحی میکنن خواهدیر نشو نوربانو جراحی عادی است چه خیلی عادی جراحی است اونه اپا جراحی کروده نیم ساعت دوام میکنند اونقدر وزنی نیست خدا خواهد البته شفا مییابند جراحی یک باره این بیماری یک باره نمی شود آدمایی که کلهاشان پر از شدت عصب است به این بیماری دچار می شوند رحمت مدرس رو هم جراحی کرده بودند شد چه جان شد کجاست همان تیمور که بیاید و از سردارم بیانات بگیرد رفیق سرکمیسر اگر یکون کس را سرزنش کردنی باشد من سزاوارم یگان شاهد هست؟ بله سرکمیسر یک شاهد دیده است که جوان از جای حادثه با ماشین سوار شده گریخته است معشوقش بود است گفتگو کنید اطاعت چرا همسرش نه؟ اگر همسرش می بود در چنین جایی نمیکشت مگر اینجا و جای واخوری زن و شوهر مانند است ما فرمان شما رو انتظاریم چی؟ چی؟ نظریه من معقول نشد در اینجا جسد زنی جوان خوب است و تو پشت سندویچ خورده ایستاده ای و باز چی گفته میپرسی؟ گرس نماندی؟
گرسنه ماندم، فهمیدی؟ گرسنه. من حتی طاقت عکس برداری جسد رو ندارم و تو باشی بمان. چی؟ جراحان بر جراحی گریه کنون میدارن؟ گوش کن، در یک هفته قریب 2 جسد میبینم. از این وضعیت من هم خرسند نیستم، لیکن این شهر اکنون همین خیل است. اکنون در شهری زندگی کرده ایستاده‌ایم که مادر برای بسیار گریستن طفل گلیاش رو بریده است. خوش آمدید به این شهر. در عثمان نیستیم، به حیات برگرد. من با آدمان احساسی وقتم را خرج نمی کنم. رفیق کمیسر کلان، نجیب سردار رو به بیمارخانه بردن. کم در پیش با رأس اعلان کردن. چرا؟ با فکرم دردی کوروده شده است. حالشون خوب است؟ نمیدونم. ما با بیمارخانه می رویم. چخیلی که گفتم یگان مشغله مخفی داشتن یا نداشتن مقتول را جستجو کنید. بیانات یار و دوستان و خویش و تبارانش را گیرید. خوب شده است رفیق سردار. می آیی یا نه؟ سرحت تو به تلویزیون رو نوار نگیرم رانو خانم. جسد رو نگیر، بهترش اویله مقتول رو یا. خوب رانو خانم. ایمان ویله این مودگی از کجایی؟ بالا کارو برای کنون بردن و جستجوی فهمان. نیم ساعت دوام میکند گفته بودید بین چقدر شد. اوچه دادا میسی اما کی مندرس بارین میمورد. تو چی ها میگویی الپرین جون؟ پدرت حتما شفا مییابد و همش مثل پیشتره و میشود. من باز پیش از خواب افسانه میگوید. البته. آفرین. رو بگیر. الپرین جون بیا با من. بیا. آرام شوید هنرپا. ببینید بچه ها زیق شدن. گریه نکن جانتم. آخر تو مرد کن. پدرت البته شفا مییابد. فهمیدی؟ لابای چی؟ در کجا آمدم؟ خیر میدانم فهمو. بیمارخانه در این طرف نبود؟ با بیمارخانه نمی رویم. چی خیل نمی رویم؟ تو چی ها گفته ایستاده تیمور؟ یک حادثه زخم دار کنی رخ داده است. جبر دیده رو بیمارخانه بردن. زخمش وزنین. به جای حادثه می رویم. اما نجیب سردار چی؟ اول کار بعد دیدار. یگان شاهد هست؟ نه رفیق سرکمیسر. آوازا رو شنیده است لیکن کسی رو ندیده است. تنها این کاغذی در زمین بوده را از نزد جسد جبر دیده یافتیم لیکن دست نزدیم تا که گروه سنجشی آمده ببینند. سرکمیسر؟ تیمور چی شد؟ شخصیت جبر دیده معلوم است؟ هنوز معلوم نیست. یک زنی 50 ساله بوده است. خیر سلامتی زن چطور است؟ سرش زخم دار شده است. وقتی اومدن یاری تاجری بهوش بود. با کدام بیمارخانه بردن؟ و بیمارخانه مرکزی. تو چخل را ندهی کن. با تو چی شد تیمور؟ دیوانه شده چرا اینقدر سراسیمه؟ کارت نباشد. ها برای نجیب سردار به بیمارخانه نرفتید. برای این باشد میروی ها؟ کارت نباشد فهمیدید؟ نباشد.
چی میخواهی؟ کمی پیش شخصی رو آوردن سرش زخم دار. یک زنی 50 ساله. نام بیمار؟ خانم شخصیتش معلوم نیست. میگفتم همین شخص رو به اینجا آوردن یا نه؟ اگر آورده باشن حاضر در کجا؟ در اتاق جراحی. جراحی؟ چگونه جراحی؟ سر بیمار آسیب دیده است. فهمم. تیمور خودش چی کپ است؟ این چی تشویش است؟ بازکار ها؟ با تو کارت نباشد گفتم که تو کاردار نشو. هنرپا خدا شفا دهد. تشکر. خدا شفا دهد. اوهو کی را میبینم؟ بخیر است؟ تو را با این گونه حالت انتظار نبودیم؟ بسیار گپ نزن. سردار چی خیل است؟ تو از کی باز این گونه دلسه شده ای؟ جراحی به او خیر رسید، اما طبیبان تا حال چیزی نگفتند. رفیق سرکمیسر اولی نجیب چی خیل است؟ دادم موزی چی خیل؟ جراحی جدی بود. اگر کمتر دیر میموندید از دست میدادیم. لیکن بسیار شکر که جراحی ناز گذشت و شکر خدا که بیمار سری وقت به بیمارخانه آورده شده است. دکتر جان کی دیده میتوانیم؟ هنوز هوشیار نشده است. یک و نیم ساعت پس دیده میتوانیم. سلامتی دادم چی خیل؟ پروا نکن جانکم. حاضر احوال پدرت خوب است، فقط به خود آمدنش لازم. شکری خدای بزرگوار. همش تمام شد. هنرپا اکنون آرام شوید. جناب درون ندارید. اما جناب لطفا اصرار نکنید. خوب بیماری که امشب به بیمارخانه‌تون آورده بودن از جراحی برآمد. یک زنی 50 ساله. نه جراحی دوام دارد. وضع سلامتیش بد است. نمیدونم. خواهش میکنم برگردید. برایید. و این ما گپ زدن نمیشود. همه چیز رو برای تشخیص جمع کردید؟ با من نگر. لابای وضعیت چخیل است؟ حالا تفتیش داریم. کارتون تمام شد؟ زن رو با گلدان زدن. احتمال از پیش. یعنی از پیش؟ بله سرکمیسر. در اینجا یک مکتوب بود. بله از جای حادثه یک مکتوب یافتیم. احتمال خونی در رویش بوده با جبر دیده تعلق داشته باشد. باز کاغذ فرسوده است. کهنه بریم. من گیرم ممکن؟ بخشش رفیق سرکمیسر. این خلاف قانون هاست. هیچ گپ نه. تفتیشات رو من میبرم. مسئولیتش به عهده من. به تو همین خیل برمیگردانم. اطاعت رفیق سرکمیسر. حاضر همش رو میفهمیم. شخصیت جبر دیده معلوم شد؟ بله رفیق سرکمیسر. از همسایه هایش پرسیدیم. تومیریس آلکوچ. تومیریس آلکوچ؟ خب کنی گوید خونه‌دار بوده است یا خود تنها میزیسته است؟ بیوزن بوده است. شوهرش وفات کرده است. تنها میزیسته است. یک بچه و یک دختر دارد. دخترش شوهر کرده. نشانی هم پسر و هم دخترش رو میخواهم. لابای تیمور احمد عزیز میره اومدند. امشب باید خانه ما آیند. فراموش کردی؟ به فکرم آنها تو را نیافتند. کمی پیشتر از فرودگاه به من زنگ زدند. تو ما رو میشنوی؟ تیمور اگر بی‌ملال باشد تو آنها رو پیشواز گرفته میتوانی. من کمی کار دارم. مایلش سردارم و چخیل. آن کس را تا حال ندیدیم، لیکن میگویند که حالشون بد نیست. شاید دیرتر به پالاتا میگذرانم. یعنی احمد رو من پیشواز میگیرم. اگر بی‌ملال باشد کمی کار دارم. بعد خانه می آیم. مایلش، لیکن دیر نکن. بخشش اپای هنر رفتنم لازم. مایلش بیرو. من باز خبر میگیرم. سلامت باش رانا جون. تا بازدید. تا بازدید. تا بازدید. دکتر جان بیمار را حاضر دیده میتوانید، لیکن بسیار عذاب ندید. امشب اینجا میماند. نجیب آروم شوید اپا. شینید. دادا البرین جان خاموش. نجیب سردارم
алперен ту имшаб ба ман ягон афсона нақл мекунӣ? наҷиб дада чӣ хел лекин ман китоби афсонаамро наовардам. ман бар ту аз китоб мехондам магар наход дар бораи ягон қаҳрамон афсона надонӣ. ҳаст. пас нақл кун. марҳамат гузаред ба ин тараф. саломат бош духтарам. тимур дар хона аст? ҳозир расида меоянд. камтарака кор доштанд. ҳеҷ гап не. дарди кӯрода шудам? бале. улубатли ҳасан? не падараш. улубатли падари ҳасан? лекин чӣ гуна кӯрудаш кафидааст ман нафаҳмидам. не ҳамон ки байрақ мемондааст. дар болои қалъа? ҳа дар болои қалъа мемондааст ку. хайр мондааст. ба чӣ? баъд дасташро бардоштааст кӯруда шудааст. лекин ягон дир ба танаш нарасидааст. афсонаи зур будааст ку. хайр баъд чӣ шудааст ба падари ҳасан? медонед баъд ҷарроҳӣ шудааст. ҷарроҳӣ шудааст? сардорам ба фикрам алперен нависанда мешавад. баъзеҳо қаҳрамонӣ нишон диҳанд, баъзеҳои дигар онро менависанд. абихел не? анамин хел духтарам. тимур аслан бачаи хапаки муғамбир аст. баъд аз вафоти модараш бисёр азоб кашид. ин хислаташ аз ҳамон рӯз боқист. гапзан дастатро гир. дастатро гир. гуфтам ки маро ғам надед. ба ман нигоҳ кун. ба ман нигоҳ кун. ту кардӣ ё ту кардӣ а? гапзан хез. хез аз ҷоя. кани нигоҳ кун. ба ман нигоҳ кун. мекушам. фаҳмидӣ? гирья накун мегӯям. тимур 2 сола буд ки модараш вафот кард. баъд аз он додарам илдирим ӯро ба хонаи бачагон дод. албатта ки он вақт тимур бисёр доду фиғон кард, аммо падараш дигар чора надошт. чунки мо ҳамон вақт дар олмон будем, касе дигар набуд ки нигоҳу бин кунад. дар хонаи бачагон тарбия ёфтани Темурро намедонистам. фикр мекардам ки дар хонаи шумо ба воя расидааст. не ӯ аз синни 6 солагӣ бо мо мезист. баъд аз вафоти падараш. барои ҳамин шуморо ба ҷои падару модар медонам. мо ӯро мисли фарзанди худ дӯст доштем. беин ҳам шумо падару модари манед. лутфан нороҳат нашавед. хуш омадед. Темур.
عذری بسیار کارم بسیار بود شما رو پیشواز گرفتن نتوانستم هیچ گپ نه پسرم کار هم البته که مهم است شما خسته شدید آنقدر نه با هواپیما آمدیم آنقدر مانده نشدیم صبر کن پسرم من برایت سورپریز دارم بین وقتی به ترتیب در آوردن خانه چی یافتم انا بین لیکن این گم شده بود معلوم می شود که گم نشده است تیمور آن وقتها خواندن و نوشتن را بسیار دوست می داشت این دفتر را من خریده بودم قریب هر شب در حجرهش می نوشت و می نوشت همین خیل نه بچه جون اما چیزهایی نوشتهش را به ما نمی خوند دفترش را پنهان کرده مکتب می رفت می خواستم دونم چی می نویسد این کار رو بینیده زن سیر و اسرار شوهرش رو سالهای سال می آموخته است شما خسته شده گیستید وقت هم دیر شد رانو جان جای خوب رو نشان ده نه خسته نیستیم تو را یاد کردیم اما جان من هم شما را یاد کردم از راه دور آمدید استراحت کنید بعد صحبت میکنیم مرحمت به این طرف شبی خوش آها هوای حجره وزنی شده است در اینجا جمعیت زیاد است خواطر نشوید کودکان رو من همراه میبرم من میمونم خواهش میکنم لطفاً بیمار را آسوده گذارید سردارم ما رو زیاد پزمان نکنید آدمان پزمان میشدگی همه رفتند زودتر صحت شوید خدا شفا دهد تشکر کیروس خدا شفا دهد رفیق سردار حالا هم اینجایی کودک ها رو که نگاه میکند پری ها دادا جان نوروان سلطان خیر ابا جان رفتیم خیر اپا جان خیر اکنون از این پس با نوبت افسانه نقل میکنیم یک بار تو یک بار من بیا رفتیم خوبی همه ما رو خواطر کردی خیر احتیاط باشید مایلش تو بازدید حلیمه اگر خواهی تو را گسیل کنم دیر شد سلامت باشید رفیق سرکمیسر من هم با یگون تاکسی میروم زنی جوان تنها در این وقت شب با تاکسی رفتن نمیدانم دلم آرام نمیگیرد خواطر نشوید رفیق سرکمیسر خدا خواهد من خودم رو سرشته کرده میتوانم خدا
طرف زن گل کی تیرزا رو شکست؟ اینجا بیایید. کی تیرزا رو شکست؟ گپ زنید. کی تیرزا رو شکست؟ تو تیرزا رو شکستی تیمور. تو تیرزا رو شکستی میگویم. تو شکستی. گپ زن. تو شکستی. گپ زن. باید رو فرار. تو بی زده تیرزا رو چی کار کرد؟ دیدی؟ دیدی ها؟ دیدی میگویم. دیدی؟ دیدن بس نیست. کنی کشو دستت رو؟ تیرزا شکستن؟ چی بوده از فهمیدن در کن؟ از اینجا میرویم به خانه میرویم تو را مادرت انتظار مادرم؟ ها مادرت گوش کن تیمور خانومپا که او را در خانه بچگان بسیار دوست می داشتی اکنون مادری توست کنی بیو بچیم خوش آمدی از این پس همه وقت یک جا می باشیم همه وقت تیمور تو حالم خوب نرفتی؟ نه حالا نه با تو چی شد؟ حالت خوب است؟ لبای شخصیتش رو معلوم کردید؟ جایش رو چی؟ خوب می آیم من رفتم می روی؟ در این به وقتی با کجا؟ ای احمق نادان دختر را از دست دادی خواهی گسیل کنه بوده است چی دختر در حال از پس از دویده آغوشت میگیرد آخر دختر شرم و حیا دارد در حقیقت جسد جوانزنی که در نزد ساحل یافت شد عاشق پنهانی داشته است همین؟ بله سرکمیسر شخصیتش معلوم؟ جوان با نام بابور در کجا بودنش رو میدانید؟ از جای استقامتش نیافتیم رفیقان جستجو دارند از خردترین معلومات البته مرا خبردار کنید خوب شده است سرکمیسر شما با کجا سرکمیسر؟ با بیمارخانه به نزد زنی که چندی پیش زخمدار شده بود در شعبه بیماری‌های وزنی شعبه بیماری‌های وزنی؟ بله گپ زده میتوانم شما شوخی میفهمید
خیر کی به هوش می آید؟ اوچا خدایا این چه حال است؟ تو کیستی؟ من تیمور رو نمیشناسم. آخر من تیمور پسرت. اوچا من تیمور گفتنی پسر ندارم. اوچا باسکاری میروم. این سربازی است. چی کار شدنش معلوم نیست. اوچا یک بار مرا با آغوش گیر اوچا جان. راو وگرنه پلیس رو جیغ میزنم. پلیس در تنگ در است اوچا. پسرت پلیس شد. از هیچ چیز خبر نداری اوچا جان. السلام علیکم. نیم امک؟ نیم امک. من باید یک شتای نغز خورم. لیکن شتای عادی نه. میگویند که مردنی وار با کفشی نیم امک. انا همین خیل. علیکم سلام. خوب نمیپرسم که با چی کار مشغولید. انا همین خیل امک. انا همین خیل.
انا همین مردی بی عقلی که میبینید با مردن زنش 3 ماه نشده است و دلش به عشق نو گم میزند. مگر این درست است نعیم امک؟ عجایب. یعنی دلش چی؟ گم زدنش؟ چی معنی دارد؟ گاه این طرف گاه اون طرف. حسیات آدم مثل باد و هوا دیگر شدن میگیرد. خوبو، لیکن این دل من کی قرار میگیرد امک جان؟ از برای خدا با همون پاپوشی میگوید، کوش میگوید گرفته من رو مردنیوار بکوبید. به خدا اگر دستم رو بردارم نامرد باشم. کب این چکر گپه؟ زبانت رو نگاه دار. چای نوش. شاید سرت سوز شود. چای را که می نوشم، لیکن دوای من یک شرطه آبدار است. میدانی ما را تماشا کرده ایستادند. کی تماشا دارد؟ با سر کرده دمک؟ بین آنجا. نعیم امک، آخر شما چرا میبینید؟ به نظر من هیچ چیز نمی نماید. چرا میبینید؟ نمیبینی، ما را نگاه دارد. گپت را دانسته گوی. چی میگوید نعیم امک؟ از برای خدا کی به سوی ما نگاه میکند؟ نه؟ نعیم امک، آخر کی سوی ما مینگرد؟ شما مزاح میکنید؟ من آخر هیچ چیز را نمیبینم. نفهمیدم. به من اجازت نعیم امک. به فکرم سرطان امشب سخت درد دارد. خودت را میشناسی؟ به اندازه میشناسم. اگر خودت را شناسی چی گفتنم را میفهمی؟ نفهمیدم. هر جا که روی کسی هست که تو را همیشه میبیند. رو از اینجا. روی. چی علاج؟ سربازی ما بهترین، سربازی ما زودترین، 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 سربازی ما بهترین.
الو بهیز صورت شخصی شوپناکه که به من دادی نامش بابور بود همان دوست داشته زنی که جسدش رو یافته بودین بله افسر کمیسر نسبش چی بود؟ 1 دقیقه الپوچ سر کمیسر چرا میپرسید؟ پس برادری بوگایم تو هستی ها؟ قاتل آن زنی جوان و مادرم را نیز زخمی کردگی تو هستی تو را شخصا میابم احمق حتما میابم نجیب چی شد با تو نجیب؟ آب چی؟ آب آب؟ آیا آب نوشیدن ممکن است از دکتر پرسم؟ خدات را برکت دهد زنک این غمخوری‌هایت را فراموش نمی‌کنم صبر کن من هیچگاه ستاره بخت نداشتم یگان دست شفقت بالای سرم نبود لیکن در این باره خیال میکردم با فریب آنکه تو مرده کلان شدم اشتیاق نسبت بر تو داشتم و مهر فرزندیم میگفت که تو نباید مرده باشی نه نباید گفتم جستجو کردم و در آخر تو را یافتم تو را 2-3 روز پیش از اسکری رفتنم یافتم یک بار باشد هم تو را دیدن خواستم با وجود مرد کلام بودنم خواستم که مرا با آغوش گیری سببی در 2 سالگی مرا چرا ترک کردنت را نمیدانم بر من چرا گفتن که تو مرده ای این را هم نمیدانم یک چیزی میدانستگیم همین که دیگر تو را ناراحت نمی کنم حالا دانسته باش که تو برای من یک و یگانه هستی و میمانی اگرچه تو را هیچ وقت نشناخته باشم فرزندت
бемодарӣ маро муғамбир кард оча. аз занам сар кард то дигарон оё маро касе дӯст медорад намедонам. хез оча, бедор шав, хезу як бор бошад ҳам маро ба оғӯш гир, чунки давои ман шафқати туст. یعنی شما تیمور رو بعد از وفات پدرش به پرستاری گرفتید، همین خیل؟ بله. الدریم یعنی پدری تیمور در 6 سالگی تیمور باز خانه‌دار شد. آن وقت تیمور را پدرش به نزد خود گرفت. اما 1 سال پس از خانه‌دار شوی از کسلی سرطان وفات کرد. آن وقت تیمور در نزد مادر-اندرش ایستادن نخواست. ما هم از آلمان برگشته بودیم. نزد ما آمد. از آن روز این جانب در خانه ما می ایستاد. برای همین شما رو به جای پدر و مادر می داند. البته تیمور خردکک را می دیدیم. وقتی خانه ما آمدن بسیار شادی میکرد. همان مایندرش نامش چی بود؟ کامران. چه خیلی که تیمور او را هیچگاه دوست نداشت. حالا آنکه با یک زن زیبای ملایم مانند بود. لیکن خانه عمه‌اش را انتخاب کردن تیمور چیزی مقرری بود. اشتهای تو ترسوندی تیمور، تو کی آمدی؟ حکایت های خوردیم رو از عمه هم شنوم گفتم. یعنی تو خیلی شد همین جایی؟ برای من چای نیست؟ آره، در بالای گاز؟ اما جان دیدی ها، زنم یک پیاله چای هم نمیریزد. من میریزم، نخیز. لیکن تو هم در بین آدمون مروبت کردن رو دوست می‌داری. اصلا خیلی خوب شد که اومدی. تشکر اما جان. از جای کار زنگ زدن. بعد از 2 ساعت برمیگردم. البته رو دخترم، کار است. لیکن بعد اومدنم به تماشای فیلم سلطان احمد میرویم. فقط اعتراض نکنید. زود برمیگردم. بیست زنک زبانم را سوزاندی. تو چی اینقدر از زبانم بیزار شدی؟ آخر به تو آبی خنک نوشیدن ممکن نیست. آخر چای گرم را تیز نمیخورند کو. من خب خود را چطور ریس میکنید جناب نجیب؟ شکر بسیار. بسیار خوب. فقط شب کمتر درد کرد. میگذرد. یگون شکایت ندارید؟ تشکر، همش خوب است. نشاندادها خوب است. فردا جواب میدیم انشالله. تشکر دکتر. شکر. بختتون بلندی کرد که شما را سر وقت به بیمارخانه آوردن. احتیاط کنید. شکر خدا. دیگر بیمار نشوید. تشکر. سلامت باشید. اما از شما یک چی پرسم مایلش؟ مرحمت بپرس. مادرم مرا چرا ترک کرد؟ پسرم اهمیت نده.
از بعد چند سال گذشت هم فهمیدن چی فایده دارد بیهوده زیغ میشوی. بیهوده؟ یزنه آدم چند مادر دارد مگر من به دانستن حق ندارم؟ پدرت گفته بود مادرت وقتی حامله داری تو را اسقاطی حمل کردنی بوده است. پدرت راضی نشده است. مرا از حامله داریش نمیخواسته است. بعد از تولد شدنت تو را یگان بار به آغوشش نگرفته است، نمکانده است. برای چی؟ من چی گناه داشتم؟ مادرت درباره تو به یک خرافات باوری داشته است. تو را لعنت شده می حسابید. لعنت شده. وقتی که او حامله دار بوده است یک همسایه او را فریب داده است. او این خرافات را در میانه او جای کرده است. یعنی پدرت همین خیل گفته بود. پدرم می گفته است. باور کردید؟ با پدرت بسیار مناقشه می کرده است و یک روز مادرت از خانه با مردی دیگری گریخته است. پدرت به این کارش طاقت نکرد. مادرت را هیچگاه نبخشید. مردن مادرم را به من کودک باور کناندید تا وقتی به عسکری رفتنم. تیمور چیزی نخورده می روی؟ حلیما لابای رفیق سرکمیسر کار داری؟ یگون کاری ضرور ندارم. چی بود؟ 2 حادثه رو تفتیش دارم. با من یاردم میدی؟ البته رفیق سرکمیسر. سلامت باش. به هیچ بیگاه سنجیده بود. اگر پیشروی باشد از او پرس. میخوام اون آدم رو پیدا کنم. بابور الکوچ؟ حادثه چی بود رفیق سرکمیسر؟ شخصی شبهناک. غیر از این گزارش گروه تشخیصات رو نیز دیدن میخوام. فهمو رفیق سرکمیسر. تشکر. یوچل اینجا بیا. زودتر بیا. بابور خب شوه این چی لباس؟ مسخره باز شدی چی؟ دمتگیر مادری من شب بیمار شده است. با فکرم شب بیخواسیتو در خانه‌تون بودن. چی گپ؟ نمیدانم. بیمارخانه بردم. کدام بیمارخانه میدانی؟ به گوشت رسیدگی است. ممکن رسیدگی کبزان تی چی میخوایی؟ من چی میخوام؟ یعنی ژاپنی یا دیناری قوت. رفیق سرکمیسر. لابای گزارش گروه تشخیصگران و معلوماتنامه طبی رو درباره حادثه کشتاری لبی ساحل گرفتم. معلوم شد که نیخیر ارلیق بوغی کرده کشته شده است. زیرا در جسد یک چند چیزی که به مرد تعلق داشته است پیدا گردید. مثلا موی سر و دیگر چیزها. فهمیدم. خوب سنجش دینکا کردند؟ بله رفیق سرکمیسر. اما چیز دیگر هم پیدا گردید که ما رو به نتیجه زودتر میرساند. یک چند متر دورتر از جسد زن جزودان او و نقش انگشتان پیدا گردید. جزدان خالی است. احتمال جنایتکار بعد از بوغی کردن چیزهای داخل جزدان بوده رو بوده است. اکنون تصور کرده می توانید که ایزی انگشتان به کی تعلق دارد؟ با بابور الکوچ؟ بله رفیق سرکمیسر. معلوم شد که بابور الکوچ در جنایت‌های خرد سابقه داری پیشین است. یعنی اثبات شد که ایزی انگشت با بابور تعلق دارد. همین طور رفیق سرکمیسر. از حادثه دیگر چی؟ بله حادثه تمیرس الکوچ. تمیرس الکوچ حاضر در شعبه احیاگری میدانم. دوام ده.
дар ҳодисаи тамири салкоч маълум шуд ки шахс бо гулдон захмдор карда шудааст. байни онҳо муноқиша бармехезад. ҷинояткор ӯро зада меафтонад, аз мойҳояш кашида ба рӯяш туф мекунад, сониян бо гулдон ба сараш зада захмин мекунад. айни замон ташхисгарон изи ангуштони ҷинояткорро дар гулдони шикаста пайдо намуданд. ба ки тааллуқ доштани изи ангуштон маълум шуд ва ин нуқта бисёр муҳим ва аҷиб аст. изи ангуштони бобур алкочро пайдо карданд. бале, бобур алкоч бачаи тамири салкоч мебошад. аниқ? бале. яъне ки ин ду ҳодиса ба якдигар иртибот доранд. инро намедонам, рафиқ саркамисар. лекин гумонбари ҳар ду ҳодиса як аст, бобур алкоч, ҳамоне ки ҳоло дар озодӣ дастҳояшро ҷунбонида мегардад. ана ҳамин тавр. ин хел нишастан мумкин нест. ин шахсро ёфтанам он дар кор. худро ба ҷои ӯ тасаввур кун. дар куҷо буданаш мумкин? инро намедонам, рафиқ саркамисар. ё ин ки аз ду нафар чаро яке зинда аст? бахшиш, шӯъбаи эҳёгирӣ дар куҷо аст? намедонам. ташаккур. бахшиш, шӯъбаи эҳёгирӣ дар куҷо аст? ошёлаи чорум. ташаккури зиёд. алло, ҳалима? бале, рафиқ саркамисар. дар куҷоӣ? дар ҷои кор. чӣ буд? наҷиб сардорро хабаргирӣ омадам. фикр кардам ки шояд дар ҳамин ҷо бошӣ, вале пайдоат накардам. дар идора боз ки аст? темур саркамисар ҳастанд. фаҳмо, вай ба ин ҳам майли ин тарафо надорад. кист? ягид саркамисар. ҳар гуна одамон, ҳатто нуқтакандаҳо ба иёдати бемор меоянд. аксар шӯъбаи эҳёро мепурсанд, лекин аз акаи темури мо ягон хабаре нест. ба шӯъбаи эҳё ҳар гуна нуқтакандагиро намемонанд. ҳалима, чӣ гуфтӣ? муҳим нест, рафиқ саркамисар. вай медонад ки як тошро кушта натавонистааст, барои ин ҳатман тадбир меандешад. телефонро ба ман диҳ. алло, йигит. темур комиссар, ҷанобашон чӣ ҳол дошта бошанд? камтар пеш гуфтӣ? аз қадршиносии ту суҳбат мекардем. не, шӯъбаи эҳё гуфтӣ, нуқтакандагӣ гуфтӣ? камтар пеш як нуқтакандагӣ ба иёдати бемор омада буд. шӯъбаи эҳёро пурсид. чӣ гуфтӣ? чӣ нафаҳмидӣ? шахси туро пурсида 25 сола? бале, ба одами бангӣ монанд буд. йигит, аз ту як хоҳиш дорам. бифармо. дарҳол ба ошанои чорум ба шӯъбаи эҳё баро, ба ҳуҷраи томирис алкоч фаҳмо зуд. лекин агар шахси гуфтатро он ҷо бинӣ, дарҳол дастгираш кун. зуд баро, мо ҳам меоем. биёед рафтем. оҳо, кор хеле ҷиддӣ будааст.
ایست احمقی بیشرف. ایست بگویم. آی ایست پلیس. بزنو. زودتر بزنو. بزمین. با شیخدر دیگر با من خیلی نگاه میکنی؟ چی کار کنیم؟ برای تو بر این آدم بیناموس غم خوریم؟ من حق دارم. ادوکات میخوام. ادوکات در راه است. تشویش نشو. با زنی که علاقه مخفی داشتی اغوا کردی، پول پرسیدی داد، باز پرسیدی باز داد، باز پرسیدی باز داد. وقتی که دیگر دادن نتوانست با پلیس میروم گفت جنجال کردید و تو را بوغی کرده کشتی. ها بوغی کرده کشتی. این خیل آدمان پس را در صحیفه سیمی روزنامه ها بیشتر با میخوریم. تو اصلا گویی که مادرت را چرا کشتن خواستی؟ کنی گپ زن. در خانه از پسرش که من او را نمیدانم یک مکتوب دیدم. مادری من اصلا یک زنی سبک پا بوده است. بزدن حق نداری. برای مادری من این کلمه را استفاده نکن. چی ها میگویی؟ من 6 سالم. یک بار مادرم مرا به آغوش نگرفت. یک بار باشد هم از پیشانی هم نبوسید. یک بار باشد هم با او در یک خانه نایستادم. یک بار هم گرمش را حس نکردم. یک بار پسر جانم نگفت. میدونی چرا؟ چون که او مادریش را به تو میکرد. به تو بر این یک رزیل. و تو قدر این را ندانستی. چی میگویی تو؟ به مادری مرا بخشی کرد. یک آدمی پس شدم. لیکن تو قدر این مادرت را ندانستی. جزایی سزاوار میبینی. رفیق سرکمیسر ایستید. کارهای باقی مانده را من حل میکنم. رفیق سرکمیسر شما کمتر استراحت کنید. لعنتی. همشیره لبای یک زنی اینجا خواب بوده که افسوس 20 دقیقه پیش از دست دادیم. شما از نزدیکانش یا برای اجرای وظیفه؟ هم هر دویش، هم هیچ کدامش. خدا رحمتش کند.
خوب بودنتان چی خوبه سردار. نباشد با شما سیر دل گفتن نمیتوانستم. پدرم چرا نامم را تیمور ماندست میدانید؟ چون که او مرا دوست نمیداشت. نامی او یلدریم بود. از چی باشد یلدریم بایزید را بسیار دوست میداشت، همان پادشاه را. از این رو تیمور لنگی را که او را اسیر گرفته بود، یعنی همان لنگ را چشم دیدن نداشت. کارا بینید که تقدیر من هم لنگید. پدرم مخصوص برای مرا جزا دادن نامم را تیمور مانده است و من با این نام حیات به سر میبرم. نامم شاید زیبا باشد، لیکن نیتی پدرم بسیار هم بد بود. با شما یک چیزی را که حتی زنم نمیداند میگویم. سردارم با من گویید کسی در حیاتش 2 بار یتیم مانده است. من یتیم ماندم. یک بار در 2 سالگیم و یک بار 30 دقیقه پیش. او چی کاری کند من همو را به فرزند ماندم. او را محافظت کرده نتوانستم. او چیزی خواهد کردن گیرد. من باید از نزد دریو دور نمی رفتم، چون که مادران مثل آسمانند، مثل آسمان. دیگر من آسمان ندارم رفیق سردار. همین خیل نه سردار. کی میگفتی مکتوبی با حسرت نوشته ای من سببی مرگی او میشود؟ حامیان فیلم در مرکز پرودیوسری همصدا از ترکی به تاجیکی گردانیده شد. کارگردان و محرر غیور اشوری رستگار. مهندسان ثبت آواز امید جان علی و محمد جان عثمان. راهبر گروه ایجادی فرهاد سفر. پرودیوسر کامل جان سفر. به نقش ها آواز داده فیروز عمر، نیسای محمد جان، ملاحت بانو، آرتق قادر، محمدی مرزا علی، دولت عبیدالله، ملاحت کمال، شهرت رحمت الله، سلطان مراد بابا مراد، نظیرمد موسی، زهرا، احسان و فرقت.